بحث من از اینجا بیارم رو نقشه بخوام توضیح بدم. ببینید دوستان، سام کلا این بحث راه، ما وقتی راجع به راه صحبت میکنیم داریم راجع به زمینی، دریایی و هوایی صحبت میکنیم. دقیقا تقسیم بندی هست که تو مسائل لوجستیکی هم دقیقا همین مسئله است. تو لوجستیکس ایشوز، مسائل لوجستیکی همین سه تا تقسیم رو داریم: هوایی، دریایی و زمینی. ولی دو راه در حقیقت همیشه در طول تاریخ انسان همیشه مهم بوده. یکی راههای زمینی بودن و یکی راههای دریایی. مهمترین راه تاریخ بشریت که از دوران باستان، چیزی حدود 150 سال قبل از میلاد مسیح تا الان که داریم راجعش صحبت میکنیم که به جهان شکل داده و خیلی مهمه و ما راجع به کوریدور زنگزور هم میخوایم صحبت کنیم. کوریدور زنگزور یک بخش خیلی کوچیکی از این جریان و راه بزرگ هست. همین بحث در حقیقت سیلک رود یا راه ابریشم هست که در دوران باستان در حقیقت شرق و به غرب وصل میکرده و اهمیت خیلی زیادی داشته. یه نکته خیلی مهمم اشاره باید بکنم اینه که وقتی راجع به سیلک رود یا راه ابریشم صحبت میکنیم، اینا صرفا یک جاده نبودن، یک جاده نیستن. یعنی یک جاده نبودی که حالا مثلا یه چیزای تجاری میرفته میومده. هر کدوم از اینها، هر کدوم از این راه ها که هر بخش، هر کشور، هر منطقه رو تو نقشه اگر نگاه کنید اینها رو به هم وصل میکنه. یک شبکه‌ای از شبکه و به اصطلاح چیزی که من بهش میگم شبکه و قدرت، یک نتورکی از شبکه و قدرت ایجاد میکنه و خیلی اهمیت داشته برای حتی امپراتوری های باستانی. یعنی امپراتوری های باستانی که کنترل زیاد داشتن روی این شبکه و راه، روی این جاده و امنیتش رو تأمین میکردن. و خیلی جالبه در طول تاریخ اگر نگاه کنید، همینطور که امپراتوری چینی همیشه تغییر کرده، در چین امپراتوری تغییر کردن، در ایران بعد از سقوط ساسانیان، قبل از سقوط اصلا ساسانیان، هخامنشیان میگفتن امپراتوری راه ها دیگه، یعنی ما خودمون بعد اصلا این کاره بودیم یه زمانی. آره یه بخش خیلی زیادی از این جاده، حالا اونم میرسیم بهش، بخش از این جاده ابریشم اصلا برای امپراتوری ایران باستان بوده که از اونور تا ترکیه میرفته. اینا همیشه مهم بوده. یعنی منظور این که حتی بعد از فروپاشی ساسانیان و حتی در دوران اسلامی هم این مسئله مهم بوده. حتی اینکه من میگم وقتی راجع به جاده داریم صحبت میکنیم، صرفا یک جاده نیست، یک راهی بوده، یک شبکه‌ای از شبکه و قدرت بوده که توش تجارت میشده، توش جنگ میشده، توش ایده ها رفت و آمد داشتن، توش ایدئولوژی ها میرفتن و میومدن. یه مثال ساده من بخوام بزنم، همین بحث مثلا اسلام رو اگر در نظر بگیریم، دو بخش میشه تقسیم میشه. خیلی جالب، الان مطالعات جدیدم، مطالعات حالا ترکیبی مثلا میان رشته‌ای بین مثلا مطالعات اسلامی و ژئوپلیتیکی، خود مثلا مسئله عربستان، اینکه خود در حقیقت اسلام در عربستان چجوری گسترش پیدا کرد و چجوری اومد وارد ایران شد و از ایران رفت به مثلا به شرق آسیا و به هند، به حالا کشورهایی که امروز میگیم هند، پاکستان، رفت به چین و اون سمت ها. خب میدونید که ما الان مثلا مسلمانای چین کم نیستن. خیلی جالب، همش از همین طریق همین راه ابریشم صورت گرفت. یعنی خیلی از ایده های اسلام، خیلی از این چیزی که ما بهش میگیم اسلام امروز، یا بهش میگیم در حقیقت سنت بایبلی اسلام، که اسلام در بین دو سنت مسیحی و یهودی در خود شبه جزیره عربستان شکل گرفت، اصلا همین مسئله راه بوده و جاده بوده و مسئله لوجستیکیش بوده که در بین اینها شکل گرفته، تا خیلی بزرگتر که اصلا مطالعات جدید نشون میده که مثلا اسلامی که در حقیقت اسلام وقتی وارد ایران میشه چجوری این نقش راه ها و همین نقش راه ابریشم چقدر اهمیت داشته و مهم بوده. و تاریخ نگاری جدید خیلی چیز جدیدتر به ما داره میگه. مثلا اون کتاب مثلا معروف دو قرن سکوت عبدالحسین زرینکوب خیلی دیگه مرجع محسوب نمیشه و نشون میده که خیلی جاها تاریخ اسلام به نوع دیگه وارد ایران شده و به خاطر همین مسئله راهها و مرزها بوده. حالا من کاری ندارم، وارد این نمیخوام بشم، خیلی بحثش طولانیه. بحث من اینه که این مسئله راه و مسئله لوجستیک چیز قدیمیه که برای بشر از دوران باستان تا الان
اهمیت داشته و مهم بوده و وقتی راجع به راه صحبت میکنیم صرفا راجع به یک جاده فیزیکی صحبت نمی کنیم. جاده فیزیکی بوده، جاده تجارت بوده، جاده‌ای بوده که ایده ها رفت آمد داشتن، ایدئولوژی ها میرفتن میومدن، یک شبکه‌ای ایجاد کرده بودی که قدرت در اون شبکه معنا پیدا میکرده و معنا میداده و امپراتوری های مختلف، بعدها کشورها و بعدها دولت ملت های مختلف براشون اهمیت داشته، چنان که همچنان امروز اهمیت داره. یه کلیپ چند دقیقه‌ای هست، من دوست دارم با هم ببینیم. All the way back in the 2nd century BC, the Han dynasty served as the second داره Chinese راجب این imperial توضیح dynasty میده to که date and had در ambitions حقیقت to این accomplish جاده ابریشم اصلا داستانش چیه، چجوری شکل گرفت. یه بخشش هم همین راجب ایرانه که توضیح میده که چرا ایران اهمیت خیلی زیادی داشته و هخامنشیان و اون جاده رویال که در زمان هخامنشیان بود که بعدها همون جاده در حقیقت اسکندر هم از همون طریق جاده وارد ایران میشه. خیلی جالبه. بعدها ساسانیان همین جاده رو نگه میدارن که به حقیقت پیوند ساسانیان با هند، امپراتوری هند و از اونور چین از طریق همین جاده صورت میگیره. در تاریخچه‌ش رو میگه که این اصلا چرا مهمه این جاده و چجوری شکل گرفته. خیلی یه نسخه در حقیقت اینم بگم خیلی سریع، علی بندری یه برنامه داره که راجبه همین موضوع ساخته و متاسفانه برنامه‌ای که ساخته کپی شده از خیلی از مباحث همین کلیپ هست. علی بندری من دوستش دارم، واقعا خوب کار میکنه، ولی خب تازگی خیلی داره کپی میکنه از حالا جاهای دیگه، متاسفانه حالا من گفتم بگم. و حالا اون برنامه علی بندری هم راجع به راه ابریشم هم اگر دوست داشتید نگاه کنید، ولی اورجینال ایده‌ای که علی بندری گرفته و داشته از همین کلیپ هست و همین ویدیو هست. اینو با هم ببینیم. more than just that. Initially hoping simply to resolve the recurrent issue of conflict with the Xiongnu tribes along the north and west borders, the Han Emperor, Emperor Wu, decided in 138 BC to send an envoy off to try and form some type of alliance or garner support from the Yuzhai in the west. As he traveled through Central Asia, the emissary, Zhang Jie, witnessed for the first time a variety of new people and cultures and was particularly fascinated by the Daiyun people. To be specific, Jie was drawn to the horses of the Daiyun. Although the Han dynasty had long been using horses in warfare, and even as far back as during the 11th century BC, the Shang dynasty cavalry and chariots were popular, the horses of Daiyun appeared to Jie to be far superior to those that were bred in China. Admiring their size, strength, and speed, Jie returns to Emperor Wu and informed him of these magnificent beasts. As a result, Wu decided to purchase some of these Western horses, and in a short matter of time, with the help of their new horsepower, the Han dynasty was able to address the Xiongnu threat. Impressed by the success of Jie's journey west and the collaboration it inspired, Emperor Wu decided to take things a step further, triggering the official opening of the Silk Road in 130 BC. Connecting the east to the west through a network of trade routes spanning roughly 4,000 miles from end to end, reaching from the Han in China to the tips of Europe. This was not the first such road, or more accurately, roads to create an international trade route though. In fact, it was the Persians under Darius I and the Persian Empire who had created the original. This was known as the Royal Road, and it stretched from Susa, which lies in modern-day Iran, all the way nearly 2,000 miles to the west in Sardis, which is today a part of Turkey. The Persians would also add smaller routes to the main one, which reached parts of the Indian subcontinent and northern Africa as well. And this network came to be roughly 300 years prior to the opening of the Silk Road. Although later outdone by the Silk Road, the Persian Royal Road was quite impressive in itself, and the writings about its messengers, provided to us by Herodotus, would later form the basis of the United States Postal Service creed. Nonetheless, the Silk Road would soon be the ultimate route or routes for messengers, merchants, and explorers alike. The roads were used in a few manners.
with the main being for commercial trade. آره فکر می‌کنم همینقدر می‌خواستم تا این بحث ایرانشو بگه که بدونیم یه ایده داشته باشیم جاده وقتی آره داریم جالب بود که حالا اشاره صحبت کرد می‌کنیم. از اینکه قبل از جاده ابریشم آره اصلا نمیشه اصلا نمیشه راجع به سیلک رود صحبت میکنی، اصلا نمیشه راجع به ایران صحبت نکنی. مثلا این ایده ایجاد راه‌ها برای تبادل تجارت و فرهنگ و همه اینا در واقع برمیگرده به همون زمان که خب ایده جالبی بوده. سوسا هم که همون شوش کنونیه دیگه. بله و این هم اشاره کرد دیگه تا غرب تا در حقیقت کل ترکیه و اینها، که این هم جالب بدونیم که از همین طریق دریایی هم بود که حالا ایرانی ها به یونان حمله میکنن و خیلی جالبه. در سفری که من به یونان داشتم، به آتن داشتم، سام خیلی جالبه. آتن که میری یه جایی هست در آتن، آگورا جایی بوده که در حقیقت این محل دموکراسی یونانی هم در همون آگورا اصلا متولد شده و جالبه. میدونی که ایرانی ها به اونجا حمله میکنن دیگه و خیلی جالبش اینه که وقتی شما میری یه جای شبیه مثلا تخت جمشید خودمون در حقیقت خراب شدن، مثلا یه جاهایی هستن که معبدایی که خراب شدن و هستن و نوشته اونجا مثلا کامل نوشته این معبد یا اینجا خراب شده توسط حمله ایرانی ها به یونان در فلان سال و نه خیلی جالبه و اون موقع اصلا و حمله در حقیقت همین حمله بود که بعدها در ذهن یونانی ها میمونه و اسکندر رو ترغیب میکنه که اسکندر به ایران حمله کنه، که از همین طریق دریایی و خاکی هم هست که اسکندر به ایران میرسه. مثلا در مصر میره به مصر. اول میدونی که در مصر ما یک شهری داریم به اسم اسکندریه، مثلا الکساندریا، مثلا چرا اسمش اسکندریه است؟ به خاطر همینه که اسکندر اونجا بوده، اسکندر مقدونی از طریق مصر و میاد. خیلی جالبه، خیلی تاریخ جالبی داره. توی ترکیه هم فکر کنم داریم یه چیزی به نام اسکندرون، اسکندری هم سیاره. آره همچین چیزی هم هست. آره در ترکیه هم هست. نمیدونم ارتباطی داره با این موضوع یا نه، ولی حالا این رد پاهای اسکندر بوده. حالا نکتهش اینه که خیلی از این جاده ها و پل ها و گذرها اینا از زمان همون هخامنشیان ساخته شده، مثل همون تنگه بوسفورسی که در واقع توی استانبول هست امروز و در واقع آسیا رو به اروپا وصل میکنه و پیشینه حتی کانال سوئز. همه اینا در واقع چیزایی بوده که اولین بار ایرانی‌ها سعی کردن ایجاد بکنن و ازش عبور بکنن و اون امپراتوری بزرگ رو در واقع ارتباطات بینش رو برقرار بکنن و بعد خب شده فاندیشن خیلی از این ارتباطات امروزی و افسوس و صد افسوس از حال امروز ما واقعا. بله. سهند پرسیده که اصلا اسکندریه رو اسکندر ساخته. بله درسته. یه سری پژوهش‌های باستانشناسی هم دارن میکنن که حالا اگر من اسکندریه نرفتم ولی حالا به هر حال سرچ کنید میدونید که از زیر شهر اصلا یه سری مجسمه‌های خیلی عجیب غریبی راجع به اسکندر ساخته شدن. خیلی جای جالبیه این اسکندریه در مصر، بسیار جای جالبیه. عرض کنم که این نکته اول بود. یه کلیپ کوتاه دیگه هم هست، اینم پلی کنیم با هم ببینیم این نقش ایده ها و در حقیقت ایدئولوژی هایی که در جاده راه ابریشم بوده، چون همه اینا با هم مرتبطه که ما بفهمیم وضعیت امروز رو در چه وضعیتی قرار داریم و چرا مهمه. A banker in London sends the latest stock info to his colleagues in Hong Kong in less than a second. With a single click, a customer in New York orders electronics made in Beijing, transported across the ocean within days by cargo plane or container ship. The speed and volume at which goods and information move across the world today is unprecedented in history. But global exchange itself is older than we think, reaching back over 2,000 years along a 5,000-mile stretch known as the Silk Road. A single road, but a network of multiple routes that gradually emerged over centuries, connecting to various settlements and to each other, thread by thread. The first agricultural civilizations were isolated places in fertile river valleys, their travel impeded by surrounding geography and fear of the unknown. But as they grew, they found that the arid deserts and steppes on their borders were inhabited not by the demons of folklore, but nomadic tribes on horseback. The Scythians, who ranged from Hungary to Mongolia, had come in contact with the civilizations of Greece, Egypt, India, and China. These encounters were often less than peaceful. But even through raids and warfare, as well as trade and protection of traveling merchants in exchange for tariffs,
the nomads began to spread goods, ideas, and technologies between cultures with no direct contact. One of the most important strands of this growing web was the Persian Royal Road, completed by Darius I in the 5th century BCE. Stretching nearly 2,000 miles from the Tigris River to the Aegean Sea, its regular relay points allowed goods and messages to travel in nearly 1/10 the time it would take a single traveler. With Alexander the Great's conquest of Persia and این دقت کردی برداشت رنگی در واقع کسی که اینو ساخته رو دقت کردی وقتی داریوش رو داشت نشون میداد داریوش مثلا یه شخص براون بود. حالا ما تو آمریکا هستیم ما بیشتر به این چیزا دقت میکنیم ولی وقتی که داره اسکندر رو نشون میده مثلا یه آدم بلانده میدونی که این خیلی درست نیست برگردیم به اون زمان ولی خب این نشون میده که اینا دیدشون چه مدلیه. Expansion into Central Asia through capturing cities like Samarkand and establishing new ones like Alexandria as Shah. The network of Greek, Egyptian, Persian, and Indian culture and trade extended farther east than ever before, laying the foundations for a bridge between China and the West. This was realized in the 2nd century BCE when an ambassador named Shang Qian, sent to negotiate with nomads in the West, returned to the Han Emperor with tales of sophisticated civilizations, prosperous trade, and exotic goods beyond the western borders. Ambassadors and merchants were sent towards Persia and India to trade silk and jade for horses and cotton, along with armies to secure their passage. Eastern and western routes gradually linked together into an integrated system spanning Eurasia, enabling cultural and commercial exchange farther than ever before. Chinese goods made their way to Rome, causing an outflow of gold that led to a ban on silk, while Roman glassware was highly prized in China. Military expeditions in Central Asia also saw encounters between Chinese and Roman soldiers, possibly even transmitting crossbow technology to the Western world. جالب بود دقت کردی که چی گفت ابریشم چینی توی روم بوده غرب بوده توی امپراتوری روم بوده و این در حقیقت آثار حالا دستی و کوزه و اینهای که بالا در حقیقت غرب و روم بوده در چین گرون بوده. این نشون میده که چقدر این چیز بوده و تقریبا سام میگم این چرا مهمه تاکید من اینه که چرا این درک این الان هم تقریبا همینه. یعنی اگر یه مقدار متفاوت به قضیه نگاه کنیم از زاویه دیگه ای الان همینه. یعنی غرب کالاهایی که از چین میاد به غرب چرا اینقدر اهم بحث گرونیش نیست الان شرایط خیلی فرق میکنه ولی هم بحث دسترسیه که در این شبکه در حقیقت کالاها از شرق به غرب و از غرب به شرق چقدر اینا رو هم تاثیر دارن. الان چقدر از طریق همین شبکه شرق و غرب به هم احتیاج دارن و بدون هم اصلا نمیتونن عملا نمیتونن زندگی کنن. و بعد شما وقتی میینه مپش میکنی به یه سری ایده های از استقلال که در واقع خلاصش میشه همون حرف خمینی که خودمون میکاریم خودمون میخوریم میفهمی که چقدر داستان میدونی چقدر پرت بودن و الان هم عملا حاصل همون ایده ها رو دارن برداشت میکنن دیگه. بله خودمون میخوریم خودمون میشه همین دیگه. الان دیگه به قول تو حاصلش رو برداشت میکنن که ایران از تمام شریان‌های اصلی جهان حذف شده و متاسفانه میگم چرا ایران انقدر مهمه. حالا این هم یه کلیپی بود که گفتم اینا با هم ببینیم و یه ایده داشته باشیم. خیلی جالب هر دو کلیپ هم به ایران باستان و اهمیتش اشاره کردن و این مسئله راه کلن راه در تاریخ ایران خیلی مهم بوده و مهم هست و هیچ من دارم تکرار میکنم حتی وقتی مغول ها هم سام به ایران اومدن و به ایران حمله کردن اون اهمیت جاده ابریشم و اهمیت راه ها رو فهمیدن. یعنی اصلا تداوم مغول ها برای یک تعداد سال برای یک در حقیقت قرن ها و سالهای زیاد در ایران به واسطه همین شبکه و قدرتی بود که از طریق راه ابریشم اینو مدرک کرده بودن و فهمیده بودن. حتی مغول ها این رو فهمیدن یعنی واقعا میشه گفت تنها حاکمیت تنها چه میدونم قبیله ترایب هر چی رو بگیم که نفهمید این رو جمهوری اسلامیه و میگم حتی مغول ها اینو فهمیدن و جمهوری اسلامی اینو نفهمید. یعنی مقایسه کنیم مغول ها داریم راجع مثلا قرون میانه صحبت میکنیم جمهوری اسلامی که به هر حال ادعای مدرن بودن و اینها داره.
و این خیلی مهمه در طول تاریخی کلا مهم بوده. این از راه ابریشم که چرا مهم بوده. ما حالا میخوام راجع به این صحبت کنم. بردیم یعنی ما تو 2 تا چیز به شکل تاریخی خیلی پیشرفته بودیم. یکی هم بحث راه هاست و به عنوان در واقع مرکز رفت و آمد فرهنگ و کالا. نکته دوم بحث مدیریت آب و الان تو هر دوتای اینها به شدت سقوط کردیم و این یعنی دلیلی داشته که نیاکان ما همیشه فکر کردن به این که مهمه که ما راه داشته باشیم. ایران براش حیاتی ارتباطات و براش حیاتی آب و حتی توی اون دعای چیز هم هست دیگه، داریوش هم هست که میگه، داریوش بود دیگه اشاره کنم، که ایران رو از خشکسالی و دروغ در واقع دور نگهدار. این و در واقع ایدئولوژی که اینا رو کور کرده. و یه بار در مورد بحث بقا صحبت کردیم که جمهوری اسلامی رژیم ایدئولوژیکه ولی تا حد بقا و از اونجا میتونه تغییر رویه بده. واقعیتش اینه که دیدش از بقا هم به نظر من مختل شده، مخدوش شده و امروز برداشت جمهوری اسلامی از بقای خودش شاید با تحلیل خیلی از آدمایی که از بیرون نگاه میکنن فرق میکنه. جمهوری اسلامی به نظر میاد به این جنبندی رسیده که بقاش اتفاقاً در اینه که اون حامیان تندروش رو حفظ بکنه تا اینکه بخواد با دنیا در واقع روابطش اصلاح بکنه. و این همون جایی که اکثر حکومت‌های این مدلی میرسن. یعنی یه جایی آدم واقعا با خودش میگه خب تو که میدونی نابود میشی این رویه رو ادامه بدی، چرا ادامه میدی؟ اون خودش نمیفهمه، چون اون برداشتش از بقا و برداشتی که یک عقل سرد سالم امروزی داره فرق میکنه و در واقع این سرنوشت محتوم اکثر این حکومت هم هست. خب چی داشتی میگفتی بردیا؟ آره و بعد از این در حقیقت سیلک رود یا جاده ابریشم اهمیتی دیگه، یه موضوعی که بعدها وارد حالا تاریخ معاصر میشه و خیلی اهمیت پیدا میکنه، بحث که مستقیما رابطه داره با ایران دوباره و درک این هم خیلی مهمه. خب به هر حال در دوران جدید به مقدار نظریه پردازی های جدید میشه دیگه، توضیحات تغییر میکنه. یعنی تمام جغرافیا و ژئوپلیتیک جدید بر اساس همین فاندیشنش یعنی اون بیسش، اون اسکلت فکریش در حقیقت از دوران باستان ساخته شده. این هم خیلی اهمیت داره که ما بفهمیم در دوران باستان چه اتفاقایی میافتاده که الان میتونه به ما کمک بکنه درکش.